we read about cleansing in verses 3 and 4. ما در آیه 3 و 4 در مورد طهارت میخونیم، تمیز شدن. And of preservation, who God preserved through the judgment. و همچنین چجوری خداوند کیا رو حفاظت میکنه، کیا رو خداوند در میان این قضاوت باقی نگه میداره. And that's going to point us to the concept of the remnant, which we'll talk about in just a moment. و این ما رو میرسونه به یک موضوعی که ما بهش میگیم مابقی، که موضوع مهمی هستش. So notice that despite the judgment, God will preserve a remnant through this figure called the branch. اگرچه خداوند قضاوت خواهد کرد، اما همیشه یک باقی مانده خواهد بود، یک مابقی خواهد بود که اونها حفاظت خواهند شد. And then they will experience the presence of the Lord not as judgment but as protection. ولی اونها اون موقع میشه که تجربه میکنن حضور خداوند رو، نه به عنوان خدایی که داره اونها رو قضاوت میکنه، بلکه خدایی که از آنها حفاظت میکنه. We read about the God's presence as a cloud by day and smoke and fire by night. و ما میخونیم که حضور خداوند درخشندگیش آتش مشعل در شب خواهد بود و ابر و دود در روز. And you recognize these images from the Exodus, right? و ما این تصویر رو از خروج به یاد داریم، درسته؟ How did people in the wilderness, experiencing the judgment of God because of their sin, know that God was still with them? و حالا چطوری بود که خداوند داشت قوم خودش رو قضاوت میکرد در بیابان، ولی در عین حال که قضاوت میکرد میدونستن که خداوند حضورم داره. He led them by fire and by his presence in the cloud. به خاطر اینکه هدایتشون میکرد با آتش و همچنین ابر. So Isaiah is saying, just as God was present with the founding Exodus generation, so he also will be present with you. خداوند داره میگه که همون جوری که در خروج خداوند حضور داشت با قوم وقتی که از بیابان عبور میکردن، با شما هم حضور خواهد داشت. You recognize God's hand of judgment upon you as a people, but you can be certain that he will lead you through judgment to a beautiful place. مطمئن باشین که خداوند شما رو قضاوت میکنه به عنوان یک قوم، ولی در همین قضاوتی هم که داره میکنه شما رو از این قضاوت عبور میده و شما رو به یک جای زیبایی هدایت خواهد کرد. And so that brings up this idea of remnant. و این ما رو میبره به اون ایده مابقی. Let's just look at a couple of verses in Isaiah that mention this, starting with Isaiah 10:21 and 22. برید به اشعیا 10:21 و 22 و ببینید که این موضوع مابقی رو اینجا بیشتر به ما توضیح میده. و بقیه یعنی بقیه یعقوب به سوی خدای قادر مطلق بازگشت خواهند کرد، زیرا هر چند قوم تو اسرائیل مثل ریگ دریا باشند، فقط از ایشان بقیتی بازگشت خواهند نمود، هلاکتی که مقدر است به عدالت مجرا خواهد شد. So how does the concept of a remnant work? حالا این موضوع مابقی چجوری کار میکنه؟ It comes from the word to remain or to be left over. از کلمه میاد که انگار چیزی که اضافه مونده. The image is you have a whole, a big part, and then you have a little left over. و تصویر اینجا هست که انگار یه چیز خیلی زیادی رو داری و یک کمی میمونه اضافه. So God promises to save or to preserve a remnant. پس خداوند قول میده که یک مابقی رو ازشون حفاظت کنه، یک کمیشو نگه داره. But what does that mean for the whole? ولی برای همه چه معنی میده؟ It means there's judgment. به معنی این است که برای اونها قضاوت خواهد بود. The judgment cannot be stopped. It must happen. کسی نمیتونه جلوی قضاوت رو بگیره و قضاوت باید به انجام برسه. But through that period of judgment, God promises to preserve this small amount. و توی همون زمان قضاوت خداوند اجازه میده که یک کم کوچیکی رو نگه داره. Let's also look at Isaiah 37, verses 31 to 32.
37 31 تا 32 رو نگاه بکنید در اشعیا. و بقیه‌ای که از خاندان یهودا رستگار شوند بار دیگر به پایین ریشه خواهند زد و به بالا میوه خواهند آورد، زیرا که بقیه‌ای از اورشلیم و رستگاران از کوه صهیون بیرون خواهند آمد. غیرت یهوه سبایوت این را به جا خواهد آورد. So here you have that same language of a remnant that God has preserved. پس اینجا هم باز همون تصویر رو داریم که خداوند یک مابقی رو حفظ خواهد کرد. But you feel the imagery of life. و شما اینجا تصویر حیات رو میبینید. This seed, this plant is not dead, but it will grow roots and produce fruit. این بذر، این شاخه مرده نیست، به هر حال رشد میکنه و میوه خواهد داد. So this theme you find throughout the prophets, and you even find it alluded to in the New Testament. و این موضوع رو که داره در موردش نبوت میشه میتونید در عهد جدید هم ببینید. So you have this promise in verse 4 of a branch who will preserve life and save a remnant. پس حالا اینجا شما یک وعده ای رو دارید تو فصل 4 که این میگه که در نهایت میاد رشد میکنه و یک باقی مانده رو نگه می‌داره. And even in chapter 7, the famous prophecy of Emmanuel, we learn that one of Isaiah's children is named, a remnant will return. و ما تو فصل 11 متوجه میشیم که یکی از بچه‌های خود اشعیا اسمش بوده مابقی یا بازگشت. So these are the fun passages. Any questions about chapter 2 or chapter 4? این دو تا فصل‌های خوب کیف می‌کنه آدم می‌خونه. سوالی دارید ازشون؟ این دو قسمتی گفت. I think I won't study these in detail. I'll just make a few comments about the judgment passages in chapter 2 and chapter 3. من اون فصل‌های که هستن در 2 و 3 فصل 2 و 3 خیلی ریز بهشون پرداخت نمی‌کنم چون در مورد قضاوت صحبت می‌کنه. In chapter 2 verses 6 to 10 there's going to be a list of the sins of Israel. از 2 6 تا 10 یک فهرستی از گناهان اسرائیل به چشم می‌خوره. Let's just go ahead and read verse 6. I need to make a comment here. به آیه 6 رو می‌خونیم، می‌خوام یه موضوع رو توضیح بدم. زیرا قوم خود یعنی خاندان یعقوب را ترک کرده ای چون که از رسوم مشرقی مملو و مانند فلسطینیان فالگیر شدند و با پسران قربا دست زدند. I just want to make a comment here that there's a comment here about they're full of things from the east. اینجا یه صحبتی می‌کنه در مورد تمام رسومات مشرقی. Let's remember in the ancient world the east and the west did not mean the same thing that it means today. حواستون باشه تو زمان باستان مشرق و مغرب معنیشون مشرق و مغرب امروز نبوده. So the Bible isn't saying people from the east are bad and people from the west are good. کتاب مقدس نمیگه مشرقی‌ها بدن غربی‌ها خوبن. All they're saying is in this case people from the east they have a different gods, different view of God, and so we can't accept things from the east. این فقط هر چیزی که میخواد بگه میگه مشرقی‌ها خدایان متفاوتی از ما دارن، در نتیجه ما نمیتونیم اون رو قبول بکنیم. But they couldn't accept things from the west or the north or the south either. ولی نمیتونستن چیزی رو از حتی غرب یا شمال یا جنوب هم قبول بکنن. So this allusion to the east which is negative is not in any way related to today's thoughts of east and west. Eastern and western cultures. هیچ ربطی به این نداره که فقط شرق رو بگه بد هستن. این موضوع چیز دیگه هست. So in verses 6 to 10 we read about all the different ways they serve other gods. از 6 تا 10 که ما متوجه میشیم که راه‌های مختلفی که دارن خدایان دیگر رو میپرستن. But then in verses 10 to 12 we read about the day that's coming. از آیه 10 به بعد داریم میخونیم در مورد اون روزی که خواهد آمد. That day, often referred to in the prophets, is the day the Lord comes in judgment. و این معمولاً در انبیا به معنی روزی هست که خداوند برای قضاوت میاد. And I'm pretty sure in verses 12 to 17 or 18 he lists countries in the north and the south and the west as well as the east. و حالا تو 12 تا
18-19 داره کشورهای شمال و جنوب و شرق و غرب رو هم نام میبره. God will bring all false gods into judgment and not people who worship these false gods. خداوند همه خدایان غیر و تقلبی رو میاره و اونهایی که اونها رو میپرستن هم میاره و قضاوت میکنه. What humanity will do, they will look at the idols that are the work of their own hands. و کاری که انسان میکنه این هستش که میان بت‌هایی رو میپرستن که با دستان خودشون ساختن. They will recognize in the day of the Lord they're worthless. در روز خداوند هست که متوجه خواهند شد که اونها بی ارزش هستند. They will throw them away and run into caves and hide. اونها رو میندازن کنار، بت‌ها رو پرت میکنن کنار و میرن که خودشون رو پنهان کنن در غارها. So I hope you can feel the application. امیدوارم که متوجه دارید میشید که چه اتفاقی داره میفته. If in the end we're going to take all our worldly gods and throw them away and hide, why do we trust them today? اگر در نهایت ما بت‌های زندگیمون رو میخوایم پرت کنیم و به دنبال یه جایی بگردیم که خودمون رو قایم بکنیم، چرا الان داریم اونها رو میپرستیم؟ In the day you really need help, they won't help you at all. به خاطر این روزی که واقعا نیاز به کمکشون دارید، بت‌ها به شما هیچ کمکی نمیکنه. So the day of the Lord is coming. روز خداوند داره میاد. And then in chapter 3 we read about judgment. و در فصل 3 هست که داریم از قضاوت میخونیم. And this is largely taunt or sarcasm. و اینجا یه جورایی کنایه و طعنه درش وجود داره. Because Isaiah will describe the people you trusted in and wealthy, rich princes and beautiful, wealthy women, and they'll all prove worthless. و اشعیا صحبت داره میکنه در مورد اون چیزایی که میگه شما بهشون اعتماد کردید، به اونا تکیه کردید، پول و ثروت و زنهای پولدار زیبا و اینا همه رو متوجه میشید که بی ارزش هستن. You'll find a man who has one cloak and say, "Oh, you must be wealthy, you be our ruler." تو آخر سر یک انسانی رو پیدا میکنی که فقط یک لباس داره و میگه او احتمال داره که تو کسی باشی که باید رهبر ما بشی. And the women who were so impressed with all their fine clothes and jewelry will have it all those riches taken away. و اون زنایی که خیلی لباسای فاخر میپوشن و جواهرات گران قیمت میندازن متوجه میشن همه اینا رو باید بندازن کنار، بی ارزش بوده. He describes them taken away as slaves by a rope rather than having all their beautiful attire. و تصویری که درست میکنه انگار مثل برده ها اونها رو با طناب بستن و دارن میکشن به جایی که کسایی باشن که فخر بپوشن با لباسای فاخرشون. So we have these various images of judgment in these two sections. پس تو این قسمت ما تصاویر مختلفی از داوری و قضاوت خداوند داریم. But I want to finish this section simply by reading and asking a couple of questions from Isaiah 5. من میخوام این قسمت رو اینجوری به سادگی تمام کنم که یه قسمتی از اشعیا 5 رو بخونیم و سوالی رو بپرسم. Isaiah 5:1-7 is a parable. اشعیا 5 1 تا 7 یک حکایت هست. You will recognize the language from the beginning of chapter 1. شما تصویر ابتدای فصل 1 رو در اینجا میبینی. The owner of the vineyard cared for and did everything for the vineyard, but what were the results? و اون صاحب تاکستان خیلی محافظت میکنه برای تمام درختاش، ولی نتیجه چی میشه؟ So let's read Isaiah 5:1-7. پس اشعیا 5 1 تا 7 رو بخونیم. سرود محبوب خود را درباره تاکستانش برای محبوب خود بسرایم. محبوب من تاکستانی در تلی بسیار بارور داشت و آن را کنده از سنگها پاک کرده و مو بهترین در آن غرس نمود و برجی در میانش بنا کرد و چرخشتی نیز در آن کند. پس منتظر می بود تا انگور بیاورد، اما انگور بد آورد. پس الان ای ساکنان اورشلیم و مردان یهودا، در میان من و تاکستان من حکم کنید. برای تاکستان من دیگر چه توان کرد که در آن نکردم؟ پس چون منتظر بودم که انگور بیاورد، چرا انگور بد آورد؟
لحاظا الان شما را اعلام می نمایم که من به تاکستان خود چه خواهم کرد. حصارش را بر می دارم و چراگاه خواهد شد. دیوارش را منهدم می سازم و پایمال خواهد گردید. و آن را خراب می کنم که نه پازش و نه کنده خواهد شد و خار و خس در آن خواهد روید و ابرها را امر می فرمایم که بر آن باران نباراند، زیرا که تاکستان یهوه سبایوت خاندان اسرائیل است و مردان یهودا نهال شادمانی او می باشند و برای انصاف انتظار کشید و اینکه تعدی و برای عدالت و اینک فریاد شد. Do you remember in Matthew 21 Jesus told a parable? یادتون هستش که تو متی 21 هم عیسی مسیح یه حکایتی رو گفت. There was a man who planted a vineyard and then he went away and sent some people to take care of the vineyard. یک شخصی بودش که اومد یک تاکستانی رو قرض کرد، بعد رفت جای دیگه کسایی رو گذاشت که ازش محافظت کنن. And then he wanted some produce and he sent the servants and they beat them and they actually killed some. و می‌خواست یه مقدار محصول بگیره، حتی زدنش اون طرف و حتی کسی رو کشتن تو اونجا. And then he sends the son and they killed him. و بعد پسرم میفرستن و پسرم میکشن. It says in Matthew's parable that they perceived that he was speaking this parable against them. و در متی میگه که اونها به این نظر بودن که داره حکایت رو بر علیه یهودیا میگه. So I guess my question for you is, having read this parable in Isaiah, how does it affect the way we interpret Jesus' parable? حالا سوال من اینه که وقتی که ما این حکایت رو در اشعیا میخونیم چه تأثیری میگذاره به تفسیر ما برای حکایتی که عیسی مسیح میگه. I'll start by saying, how did they perceive that he was speaking the parable against them? حالا من سوالم اینجوری میخوام بگم چه جوری فهمیدن اونجا در زمان متی یهودی‌ها فهمیدن که این رو داره عیسی مسیح بر علیه اونا میگه؟ از رو چه حسابی فهمیدن؟ Because they knew the Isaiah. Yeah, because Isaiah says specifically that it's Israel. برای اینکه تو اشعیا به صورت مستقیم نوشته که من دارم میگم این تاکستان اسرائیل هستش. So when he brings up a parable against Israel and retells it in a different form, they know the end of the parable. به خاطر اینکه اگر میاد عیسی مسیح حکایت شبیه به همون حکایت رو میگه، چون اونا میدونستن متوجه میشن که داره در مورد اونا صحبت میکنه. And when he says that he sent his servants and they beat some and killed others, that's an allusion to my servants, the prophets. وقتی که میگه و خادمش رو فرستاد و اون رو گرفتن زدن و کشتن، منظورش چیه؟ خادم من نبی. Because by the time of Jesus, there was the tradition from history that the Jewish leadership did not receive the words of God through the prophets. به خاطر اینکه در زمان عیسی مسیح تاریخ این رو میگی که قوم قبول نمی‌کردن نبیایی که خداوند میفرستاد رو، یعنی کلامش رو قبول نمی‌کردن. And some of the prophets were beaten and some were killed. بعضی از انبیا رو کتک می‌زدن و بعضی هم کشته می‌شدن. I guess I also want to point out that Jesus wasn't doing something new when he criticized Jewish leadership. و چیزی دیگه که میخوام بگم وقتی که عیسی مسیح داشت انتقاد میکرد از رهبران یهود، کار خیلی جدیدی انجام نمیداد. Jesus was continuing the ministry of Isaiah by pointing out the hypocrisy and idolatry of the Jewish leadership. و کاری که عیسی مسیح داشت میکرد، داشت دوباره اشاره میکرد به اون نبوت‌هایی که در اشعیا گفته بود که اینها رهبران یهودی ریاکار هستند. So it wasn't new criticism, it was historic criticism applied to the same situation which had repeated itself. پس یک انتقاد جدیدی نبود اون کاری که عیسی مسیح میکرد، یک چیزی بود که در تاریخ اتفاق افتاده بود و عیسی مسیح اونها داره تکرار میکنه. So the people of God always have this tendency, and prophets will always need to point out that we have this problem of idolatry and injustice. پس همیشه حواسمون باید باشه که قوم خداوند این گرایشو دارن که
از خداوند نااطاعتی کنن، دوری بکنن. همه زمانها قوم خداوند میتونن این کارو بکنن.